استاد عزیز، یک سوالی که درباره مثلا یک بعضی از موارد و حالا نمیتونم بگم اعتقادات، اما باورهایی که داشتم راجع به همین پیدایش و راجع به انسان و قیامت و بعضی از آیات قرآن، و در این در حساب اساس و آیات در حساب قرآن اساس قرار میدم، و در حساب در کنارش احادیث اهل بیت و کسایی که حالا بعضی فکرها رو کردن و صحبت‌های کردن. اما در کنارش هم بسیار از همین کسایی که چیزایی که فعلا دانشمندا و در حساب درباره جهان میگن و مثلا بیگ بنگ و چیزی که جهان از او ایجاد شده و پیدایش انسان ها و اینا، تا قسمتی که میتونه در حساب استفاده شود، در حساب که میتونیم بگیم با عقل ما مخالفت نداره، اینا رو میتونیم در حساب یک اعتقاد داشتم و نمیفهمیدم که باور شما در این باره چی هست. حالا خب درست این خیلی در جزئیات نظریات نمیتونم برم. دانشمندای جدید اینا همش نظریه هست، گمان و تخمینه. خب بیگ بنگ یک تخمینه، یک گمانیه. و علم بشر علمی که از طریق مشاهده و رؤیت و حواس ظاهری به دست می آید، اون چیزی را که شما جلوش میبینید، جلوی چشمت میبینی و دانشمندان جلوی چشم خود میبینن، زیر میکروسکوپ میبینن یا با تلسکوپ میبینن، یک مقدارش حقه، همش حق نیست. اون چیزی را که میبینن با حواس میبینن، خب چون حواس آدم اشتباه میکنن. حالا از روی این چیزایی که اینا از حواس خود مشاهده میکنن، یک چیزای دیگه را تخمین میزنن. خب شما میدانید که اینها خیلی از اموری را که نمیدانند و اون در این مسائل دخیله، اونا اصلا در محاسبات اینا او محاسبه نشده. لذا تخمین ها اینا تخمین های انسان های کوره. مثلا یک انسان کوری در یک شهر نشسته، یک صداهایی میشنود، یک چیزایی میشنود، از پیش خودش تخمین بزند که در این شهر چند تا مغازه فرض بکنید که نانواییه، چند تا لباس فروشیه. خب این یک آدم کور اونجا این تخمین او چی اهمیتی داره؟ تخمین او، شما اگر فکر بکنید، دانشمندان تخمین میزنن از روی چی؟ از روی محسوسات خود. ای بزرگوار، بود محسوس شما اون چیزایی را که هنوز حس نکردی، اون چیزایی را که هنوز نمیدانی، عواملی را که تو، وریبل هایی را که تو هنوز اونا اصلا به فکرت هم خطور نکرده و اونا حقه، اونا رو در محاسبت نیاوردی. پس این تخمین شما چی درباره بیگ بنگ باشه، چی درباره پیدایش آدم باشه، ایولوشن باشه، فرداشت باشه، اینا چیه؟ اینا تخمین کسی کور اونجا نشسته در یک گوشه‌ای در یک شهری، صداهایی میشنود، یک چیزایی رو بوی میکند، از روی اون اندازه میزنه که در این شهر چند تا نانواییه. متوجه شدی برادر من؟ این تخمین‌ها اینا هیچ ارزشی ندارد. چرا ارزش نداره؟ به خاطر همین گفتم که اینا یک چیزایی رو مشاهده کردن. اون چیزایی رو که مشاهده کردن یک مقدارش حق، دروغ نیست، همش حق نیست، اما خیلی زیاد رو مشاهده نکردن. و یک چیز رو که شما نمیدانید، کورید نسبت به اون، درسته؟ اونا رو شما اصلا نمیتونید محاسبه بکنی. تا باید در محاسبات تو دخیل باشه تا محاسبه تو ما بگیم که یک مقدار حقه. متوجه شدی جان برادر؟ آره. بله بله، نه من ساینس در با اون حساب مقدارش در حقه جان من، اساس. ساینس اون مقدارش حقه که واقعا آدم یقین داره حقه. یعنی بله، و یکی کسانی با دین ما، مشاهده با هم کردند، آیات ما برابر دیدند، آره باشیم استاد. مشاهده کردند، دیدند و و و نه یک نفر دید، چندین نفر دیدن، مثلا مشاهده کردن، یا محاسباتیه که اونا 100% یقینیه و اونش حقه. بله، اما چیزهای تخمین که میزنن، تخمیناش نه، تخمیناش بله این معلوم نیست که اینا حق باشه، شاید حق باشه، شاید باطل باشه. خود ساینس هم میره میگه، خود دانشمندان هم میگه نه تخمینه، ما یقین بله، نداریم که حتما همین چنینه. بله 100% اینا هم خب یعنی با یک چیزی رو مشاهده میکنن تا یک حدی رو در حساب یک آره، شمعی رو روشن کردیم در یک جای خیلی تاریک و آفرین بسیار بزرگ، و کوشش آفرین میکنیم که حالا راه خود پیدا بکنیم. اونا یک مسیر آفرین دارن، ما یک مسیر خود داریم. اما من آره منظور بحث من همی برعکس همی است که اگر ما بعضی از اینا را که در حساب در اصل اگر قرآن را اساس قرار بدیم و نگاه کنیم که در دور او دانشمندان مثلا یا چیزایی که محکمتر هستن چی گفتن و تا چه حد میتونه در برای حساب درست بهشون. مثلا اگر با آیات خیلی از قرآن مثلا اگر دقت کنیم، خداوند میگه که ما جهان آفریدیم و او رو بزرگ میکنیم و در حال افزایش و انبساط هست جهان. بله و مثلا در خیلی از آیات اگر شما مثلا ببینید، اذا وقعت الواقعه لیس لوقعت الکاذبه خافضة رافعه، یک
بالا برنده پایین کشاننده هستن. یعنی قرآن خیلی در آیات قرآن همین راجع به مکانیزم قیامت که ما تقریبا همیشه یکی گرفتیم و خیلی فکر میکنیم که اینا یک رقم هستن، یا خیلی از آیات قرآن رو فکر میکنیم وقتی میگه فلا اقسم بالخنس فکر میکنیم اون یک ستاره است، در حالی که خنس بسیار یک کلمه عمیقی از مثلا کیهان شناسی هم میتونه برای ما به حساب بگم که در لابلای آیات قرآن است. خلاصه یعنی من میخواستم بگم که مثلا اگر بعضی از آیات قرآن رو در کنار هم قرار بدیم میتونیم یک برداشت داشته باشیم که یک روز که خداوند میگه ما جهان رو در 6 روز آفریدیم، اینا تخمینه، ما جهان رو در 6 روز آفریدیم. اینا یک چیزاییه که شما اینا از یک معانی از اینا برداشت میکنید، ای با تخمینهای علما کنار در میاد. خب شما اما همون شاید این معنا منظور نباشد، چون اینا صریح که نیست در اون معنا، یک معنای دیگر منظور باشد و این تخمین‌ها اصلا اشتباه از آب در بیاید. خب قرآن مجید اون جاهایش که شما یقین داری یعنی 100% میدانی که منظور اینه، اونجاش درست، اونجاش اونو یقین را داشته باشه. اما جایی که یقین نداری، اینجا از خنس چی منظوره، وقعت الواقعه و بقیه آیاتی که شما خواندید اینها منظور چیه، اونایی که یقین نداری شما نمیتونی بگی که منظور اینه. منظور همینیه که دانشمندان غربی گفتن، چون یقینی نداریم، شاید یک چیز دیگری مراد باشد. درسته؟ منظور باشه. درست. اما بله، آدم همیشه باید پیرو چی باشه؟ پیرو یقین باشد. یقین. بله جانم. درسته. نه مثلا من خودم امیر مثلا فراموش کردم که بگم که من خودم اعتقاد دارم که مثلا قرآن یک آیهش مثلا یک معنی نمیتونه داشته باشه. درسته؟ چون یک قرآن یک ظاهری داره و یک باطنی داره. و مثلا فکر میکنم حتی شما خودتون هم همین برنامه گفتین مثلا علم شاید سلمان با ابوذر فرق داشت و شاید سوالی را که سلمان از پیامبر میپرسید یک جواب بیخی خیلی متفاوتی میگرفت با کسی که مثلا اگر ابوذر میپرسید یا کسی ساده تر یا یک بیابانی و حساب چیز میکرد. اما من گفتم که یعنی یکی از لایه‌هایش میتونه ای باشه، چون مثلا بعضی از آیات اون لایه‌هایش ما نمیدونیم جان من. اون لایه‌های قرآن و باطن قرآن کریم و فقط اهل بیت علیهم السلام بلده. ما فقط به ظاهر قرآن، که ظاهر قرآن فرموده مثلا وضو بگیرین چینی نه، خداوند خالق زمین و آسمان پروردگار عالم، اون چیزایی که یقینا میدانیم اونا ظاهرشه. همون ظاهر قرآن کریم هم خیلی از آیات چیه آدم نمیتونه به معناش یقین پیدا بکنه، چون واژه را که میفهمیم اما مراد از این چیه اون رو نمیفهمیم. متوجه هستید؟ ما با باطن قرآن که اصلا راه نداریم، در همون ظاهر قرآن کریم هم یک مقدارش را یقین داریم که معنایش اینه، یک مقدار دیگر معنایش را نمیفهمیم. در ظاهر قرآن کریم اون جایی که یقین داریم معنا امونه. اما که شاید همون ظاهر قرآن کریم اینجا معنایش اینه معنایش اونه، 2 3 4 تا معنا داشته باشه، این کاملا حرف درستیه. بله در احتمال دارد. بله. اما شایدم که اون 3 4 معنا که به ذهن من میرسد از اون بیشتر باشه، 10 تا معنا منظور باشه، اینم ممکنه 100%. 2 3 تا. آره. و شایدم اینم احتمال دارد اون معنایی که در ذهن من رسید این اشتباه باشه، منظور قرآن این نباشه اصلا. درسته؟ لذا من که یقین ندارم، دلیلی که ندارم که بگم منظور همینه و این حتما منظور خداوند متعال، چون یقین ندارم. لذا فقط باب احتماله که شاید این چنین باشه. این حرف تا همین حدی که آدم بگه شاید منظور خدا این باشه، این کاملا درسته. اما این شاید را شما باید نباید بسازی مگر اینکه دلیل واقعی داشته باشی. این شاید باید در حد احتمال بماند که من میگم این کتاب جملهش این فرموده، شاید معنایش این باشد. این کاملا درسته تا وقتی که ما دلیل پیدا بکنیم که این معنا اصلا منظور نیست، ولی این شاید منظور، این شایده. یک وقت هم دلیل پیدا میکنیم که این شاید بایده، یا یک دلیل پیدا میکنیم که شاید نبایده. ولی خب خلاصه آدم باید پیرو دلیل باشد، یک حرفی را بدون حجت بدون قطع و یقین نگوید که حتما همچنینه و غیر از این نیست. نه 100% من با این حرف شما واقعا در حساب موافق هستم که انسان نباید بگه که هیچ وقت بگه که در حساب من 100% هست و غیر از این هیچ نیست. اما چون حالا از یک طرف که انشالله که امام زمان ظهور کنه و تمام سوالای ما رو جواب بده، اما در یک صورت یعنی من مشکل می هستم، من میترسم چون من خودم در هلند هستم و اولاد دارم، اینا در مکتب میرن، از این میترسم که در جامعه اگر بعضی از این جوابا رو ما دنبالش نگردیم
و نتونیم درست یکم ذره تبیین کنیم برای اولادای خود، اینا متاسفانه میرن دنبال همین چیزی که شما گفتین که دانشمندا و در حساب اینا چی میگن و در حساب که اینا خودشون یک راه اشتباه هم میرن در است. اما من امیر میگم اما که کتاب‌های زیادی نوشته شده برادر بزرگوار من در این مسئله. خود دانشمندان این مسائل را، کسانی که مورد سوال قرار داده‌اند، یعنی پیدایش زمین و آسمان، خود کسانی که اساتید بسیار چیره‌دست دانشگاه هستند، اگر شما اونجا ملاحظه بکنید این مسائل این چنین نیست که اتفاقی باشه بین دانشمندان، مثلا نظریه بیگ بنگ باشه یا نظریه فرداشت باشه که اِوولوشن به اون میگن که اینکه انسان از میمون پیدا شده. این چیزاییه که خود علم جدید، ساینس، در بین علما یک عده بسیار زیاد، کسانی که هیچ گونه انگیزه مذهبی ندارن، انگیزه مادی ندارن، این هم مسائل را مورد سوال قرار دادن و بعضیشون حتی کتاب‌های خیلی زیاد نوشتن که این اصلا نمیتونه درست باشه. درسته؟ و اونجا خیلی مسئله اگر شما ببینید این خودش معرکت الاراء هست، اما به خاطر مسائل سیاسی و یک تعصب خیلی شدیدی که دانشگاه‌های غرب بر این مسائل سکولار دارند، اون علمایی که مخالف این نظریه هستند آرای اونا در جامعه زیاد مطرح نمیشه و الا این مسائل بسیار متنازع هستند و کسان خیلی زیاد هستند از دانشمندان و دانشگاهی‌های بسیار تحصیل کرده و اهل تحقیق که این مسائل را اصلا قبول ندارن و نه به خاطر انگیزه‌های مذهبی که اینا چون مذهبی این حرفا رو میزنن، نه به خاطر خود که این مسائل خود اینا یک در این مسائل یک شگاف‌های پیدا کردن و یک تناقضاتی پیدا کردن در این نظریه ها که به خاطر این را مورد سوال قرار دادن. این مسئله یعنی یک باب بسیار وسیعه. بله من خود ممی معتقد هستم که مثلا جهانم که اصلا تغییر میکنه و علم هم هر روز علم تغییر میکنه و حتی نظر ما راجع به ماده تغییر میکنه و این در حساب خیلی سخت است و خود دانشمندا هم مثلا در این سردرگمن. برعکس نظر من همی است که ما اگر به آیات قرآن دقت بکنیم و به احادیث ما بهتر دقت کنیم و کمی کوشش بکنیم اینا رو مثلا واقعا تحت نظر قرار بدیم که چند تا در حساب انواع و اقسام در حساب چیزا رو دربارش آنالیزا رو انجام بدیم، من میگم شاید یک کم ذره بتونیم